مثل دریورای بسیار پروفشنال هم تو فکس استاد کرده میشه. اگر تو یاد داشته باشی، اگر تو بفهمی که چه قسم ترید میکنی، $100 میتونی که به $100,000 تبدیلش بکنی. ولی اگر یاد نداشته باشی $100,000 به $100 تبدیل کردنش بسیار زیاد آسان است. یا اینکه صفرش بکنی بسیار زیاد آسان است. اما قسم پول زیاد مشکلات خود با بار میاد اگر هر قدر پول شما زیاد شود. خب یک آهنگ را میگذاریم میریم طرف جیم بخیر. نمیفهم کدام خوانده نبانم برای شما، ولی من زیادتر آهنگای چیز میشنم، آهنگایی که این قسمی هست. این خواندن خیلی زیاد بگذارم. میریم باز میکنیم. وقتی که درایو میکنم اصلا در تلفن خود دست نمیدارم. بعد از یک ماه تاریخ 19 آگوست من عملیات شدم. تقریبا بگویم بعد از یک ماه کمتر 3.5 هفته میشه که من جیم پس دوباره میام. دکتر امروز به من گفت که مشکل نداری، میتونی که جیمت بری. بینید زودتر از بقیه خوب شده، یعنی کسای دیگه این بودن که عملیات شده بودن از با بینیاشون مشکل داشتن نوزم. از من گفت که اوکی است، بدنت زود ریکاوری کرده و گفت برو سپورت میکنی، هر کاری که یاد داری برو انجام بده، دیگه آزاد هستی از طرف من. برای گفت 3 ماه بعد گفت پیش ما باید یک بار بیایی. لیکن هم تو فکس استاد کردیم، مثل دریورای بسیار پروفشنال هم تو فکس استاد کرده میشه. خب بچه ها بریم دیگه داخل جیم میرم. اونجا ویدیو نمیتونم گرفته چون کلگی کالای ورزشی داره. بعدش اینجا گنجال کلان از آلمان با عکس ما گرفتی، ویدیو ما آمد در ویدیوی تو نمیخوام عکس ما آمد که فلان دست مدان آدم اشتراف میکنن، یعنی جریمه میکنن. از خاطر داخل جیم قدر ویدیو نمیگیرم ما. بعد از جیم که خلاص کردیم از طرف خانه رفتیم، بازم یک ویدیو براتون ان شاء الله که میگیرم. مورد دیجیتال براتون بگویم، شما اگر جدید هستین داخل بازار صبر و حوصله بسیار زیاد به کار دارین. نقص بکنین روزا شاید شوه که فایده نباشه، اعصابتون خراب. چرا خراب؟ به خاطر که نقص کردین. حالا اگر بزنم یک نفر میخواد رستوران جور بکنه، کسایی که در بزنس هستن میفهمن شما ماه اولش فایده نمیکنین. بسیار به ندرت پیش میاد که شما در ماه اول فایده بکنین. تمام فایده را بعد از 5-6 ماه بعد شما می داشته باشین. یعنی که شما اول رستوران تا جور میکنین، مصرف میکنین، فایده نمیکنین. شاید 6 ماه اول شما ورشکست شوین و دیگه مکمل دکان بسته بکنین، چون دیگه نمیتونین پیش ببرین. چرا؟ به خاطر که مشتری ندارین، بزنستان ورشکست شده. شما داخل تریدینگ که میایین همچنان مثل یک حرفه به نظر بگیرین، مثل از اینکه داخل ارزهای دیجیتال آمدین شما در ماه اول فایده بکنین و موتر بخرین و زندگی جو کنین امکان نداره. مثلا رئیسای کسایی که رستوران دارن، اونایی که موفق شدن خوب پیسه درآمد دارن ماهانه، ولی کسایی که موفق نشدن پولای خود دست هم دادن داخل رستوران داری. ماه اول میز میخری، چوکی میخری، لوازم میخری، آشپزخانه جور میکنی، همه چیز میخری با امید از اینکه تو فایده بکنی. و این هم یک ریسک هست که تو نمیفهمی که فایده میکنی یا نمیکنی. بعدش تو چی میکنی؟ اینمی پیسه که داخل رستوران ماندی را بر چندین ماه هولد میکنی. درست است، بر چندین ماه اونجا هولدش میکنی تا اینکه شوه که مشتریات زیاد شود، تا اینکه تو فایده زیادتر بکنی از داخل رستورانی که داری. این حال 6 ماه تیر میشه، آستا مشتری پیدا میکنی، آستا فایده بالا میره. شاید هم 6 ماه اول در نقص باشی. چرا؟ به خاطر که نوسی مردم نمیفهمه که تو کدام غذاها را داری. اگر اعلانات خوب بکنی خوب میشه، زودتر رشد میکنی. اگر اعلانات نداشته باشی دیرتر رشد میکنی.
حالا عین کریپتو ماه اول شاید فایده نکنید، دوم، سوم، چهارم، پنجم، ششم، ولی قطعا یک روزی میشه که فایده زیاد میشه، یک روزی میشه که عاید روزمره مثلا به اندازه میشه که حال ماهانه عاید داری. تو نیست مثلا که ظرف 5 دقیقه یا 5 ساعت یا 5 هفته به وقوع بپیونده. تال میخوره، زمانگیر است، مثلا شاید 6 ماه با بالا، 2 سال، 1 سال با بالا. از هر کس فرق میکنه. بعضا هوشیار هستن، زودتر میتونن یاد، بعضی کسا یاد میگیرن اما دیرتر یاد میگیرن. اینا از این خاطر از هر کس فرق میکنه. یکی بعد 6 ماه یاد میگیره، یکی بعد 1 سال، یکی بعد نمیفهم بعد 10 سال یاد میگیره، یکی اصلا یاد نمیگیره. کورمغز از هر چی برش میگی یاد نمیگیره. اینا نمیره. باید تو درک بکنی، بفهمی که داخل تریدینگ آمدی مشکلات خود داره، پیسه خود دست شاید بیتی در اوایل و وقت زیاد کار داره، تا اینکه در آینده بتونی که تو بیادر یک زندگی خوب جور بکنی. و هر روز باید آموزش ببینی، هر روز باید مثلا که در رستوران غذاهای جدید باید جور بکنی که مردم دیگه را کشف بکنی، مثلا غذای متنوع داشته باشی، نه اینکه داخل بسته یک رستوران تو تنها برگر داری، دیگه هیچ چیز نداری. حالا از دکانایی که تنها برگر داره باید پولیش چپس هم داشته باشی، کچاپ هم داشته باشی، کباب هم باید داشته باشی، نمیفهم انواع و اقسام برگرها داشته، پیزا هم باید داشته باشی، چون به کارت میخونه. و این شکل داخل تریدینگ که شما وقتی که داخل میشین شما باید بفهمین که اول راه سخت است ولی آخرش انتهایش خیلی قشنگ است، خیلی مزه میده در اخیر وقتی که ببینین شما، یعنی در آخر صاحب فایده میشین، صاحب پول میشین و او وقت میفهمین، شما درک میکنین که ارزهای دیجیتال و کریپتو با کلی فایده میده. و در اول شاید به نقص باشه، شاید 100% این براتون نمیگم. پس کامera باید کامera احمت بسته بکنین و برین آموزش ببینید. نمیال در یوتیوب ما که برین در پلیلیست 0 تا 100 اگر بری یاد میگیری که چه قسم از صفر شروع بکنی. یک نفری که هیچ چیز نمیفهمه یاد میگیره، بعدش پرایس اکشن یاد میگیری، فاندامنتال یاد میگیری، تمام چیزا رو یک جای میکنی، 5-6 ماه وقت میگیره. بعدش یه وقت میبینی که تمام معلوماتی که امروز بر تو چقدر سخت تمام میشه چقدر ساده بوده، چقدر آسان بوده. نمی قسم آساسا پیش میری زندگی تغییر میخوره. ولی اگر منتظر باشی که کدام روزی بسیار خوب و قشنگ میایه و کسی میایه دست تو را بالا میکنه و میگه فلان جان بخی اینی پیسگه، اینی زندگی، اینی کامپیوترهای بسیار بالا، اینی موتر که تو باز تریدینگ شروع بکنی یا اگر حرفه دیگر شروع بکنی. یا این مثال همون رستوران، کسی نمیایه بر تو کل رستوران تا جور بکنه، پیسه هم بده که فلان جان هم این رستوران تو این حالا برو عاید بکن، عایدش هم از تو باشه. نگم کس احمق از این کارا بکنه. این شکل در هر حرفه دیگه، هر کار دیگه کسی نمیه بر تو نمیه که فلان اینجا نه این پیسه خیستو شد از بر تو باشه، تو برو کار که تو پولدار شو و از من تو را ببینم من خوشحال میشم. بجز پدر و مادر اگر پیسه داشته باشن دیگه کسی کار انجام نمیده برای شما. پس به این درک باید اول برسین. بعدش شروع میکنی کار از صفرش. من نمیگم که تو یک دفعه $1,00,000 $1,000,000 بیار، $10,000 بیار که خوب فایده بکنی. تو اگر یاد نداشته باشی $10,000 از ظرف چند ساعت از دست میدی، صفرش میکنی. یک دفعه میری لورج میگیری، میری نمیفهم کاری که دل خودت میشه انجام میدی. اگر تو یاد داشته باشی، اگر تو بفهمی که چه قسم ترید میکنی، $100 میتونی که به $100,000 تبدیلش بکنی. ولی اگر یاد نداشته باشی $100,000 و $100 تبدیل کردنش بسیار زیاد آسان است. یا اینکه صفرش بکنی بسیار زیاد آسان است. پس یکم همت خرج بتین، وقت بگذارین، بدون شک یاد میگیرین. قسم به خداست که یاد میگیرین. حالا گارانتی وجود نداره که تو 100% خلیفه میشی و یاد میگیری و میری و فایده نمیفهم کل دنیا رو میگیری، ولی همون قدر فایده رو بگی که عقل تو میرسد. مثلا دریا رو میبینی، تو 1 سطل آب نیاز داری، تو نیاز نداری که دریا رو بری بدر بند پرتی یک طرف کش بگونی. خب دریا اگه آمد خانه تام کده مال اولاد تو کده باغ یای تام جمع کده میبره. تو نمیتونی که مسیر دریا رو تغییر بدی. تو میتونی فقط هم 1 سطل آب تا میگیری و پرده تا میکنی بدر. دیگه چی نیاز داری با او قدر آب زیاد؟ یعنی شما نیاز ندارین که تمام دریا را جمع کنین. میلیاردها تریلیون دلار داخل بازارهای مالی است، تریلیون ها دلار، یورو. کل از شما نیست، یک بخشش از شماست. روز 100 روپیش از شماست، روز $50 از شماست. نکنین که مثلا مسیر دریا رو تغییر بدین و کل دریا رو بیارین بگین که ما آب زیاد نیاز دارم. اما قسم پول زیاد مشکلات خود با بار میاره. اگر هر قدر پول شما زیاد شود شما نمیتونین کنترل کنه. مثلا یک نفری که پول نداشته باشه، نفهمه چه قسم پول درآمد بکنه، تو هر قدر که برش پیسه بدی، تو هر قدر مثلا فرض کن میلیون دلار بهش بدی، او چی میکنه؟ یک خنده میکنه، میره یک موتر میخره و یک کارایی میکنه که در ظرف 1 ماه یا 2 ماه آینده پس احمد پوده است. هیچ تغییری وجود نداره در زندگی. چرا؟ به خاطر که اون نمیفهمه چه قسم زندگی خود تغییر بده. اون نمیفهمه که چه قسم بالای پیسه کار بکنه. پس هدف داشته باشین، آموزش ببینین، متوجه باشین که دریا تمامش از شما نیست. فقط هم 1 سطل آب میگیری یا 1 بشکه آب میگیری، یا این که از داخل دریا نیاز نیست که کل مایع رو تو بگیری
که من ماهی میخورم نمیفهمم به خاطر زندگی خود. ماهی را اگر هر چقدر زیاد بگیری در خانه بونی، در فریزر نداشته باشی بدر گنده میشه، خورده نمیتونی. ایفهم ماهی اما قدر بی که تو خورده میتونی، اما قدر بی که در یخچالت جای میشه. نیاز نداری به کل ماهیای روی دنیا که تو داشته باشی. تو نیاز نداری که 1 تریلیون دلار داشته باشی، ولی اما روز 100 دلار، روز 50 دلار، ماه 2000 دلار برات کافی زندگی تا جور میکنه. متوجه هستی که چی میگم؟ اگه بینمی فکر شما برسین گیم بردین، آستا کم میبینین که وقت صاحب کلان پول شما شدین. زیاد پرحرفی نمیکنم. از زندگیتون لذت ببرین، از هر دقیقه زندگیتون لذت ببرین، از داشته هایتون لذت ببرین. مثلا این موتور ما با چقدر جبر و بدبختی رفتیم کار کردیم خریدیم، امروز از این لذت برداشتم. این ویدیو میمونم خوشم میاد که برای شما بگم، انگیزه برای شما بتونم شما را جنریتورایتون چالان بکنم تا اینکه بتونین خوبتر انگیزه داشته باشین، زندگیتون تغییر بکنه. با ما افتخارش فقط این نمیسته که تو وقتی که زندگی تغییر بکنه، افتخارش به من نمیست که یک جای شبا میبینم افغان خودم هسته. میگم اینمی افغان خودم هست، اینمی افتخارش به من میرسه. دیگه کدام فایده به من نمیرسه که بگم زندگی خود تغییر بده. خدا کنه که مطالبی که براتون گفتم براتون مفید بوده باشه. حتما کانال ما سابسکرایب داشته باشین، شاید به دردتون کدام روز بخوره، زندگیتون شاید تغییر بخوره با حرفایی که ما میزنم. و بدون شک بسیارا زندگی بسیارا تغییر خورده و از این بعد هم تغییر میخوره. من بخیر اطمینان دارم و ما اینجا آمدیم که زندگی رو تغییر بدم، مردم ما پولدار بسازم. و انشاءالله هم که را میسازم بدون شک. خداوند قوت ایمان برای من بده که این را انجامش بدم. چی مرگ! هر دفعه داخل گاراژ میشم تینگ پینگ سانسورای از قدر قوی هسته که میترسانه بعض اوقات میگی زدی کدام بغل چسباندی و میبینی که بعد این موتور همسایه هم هسته. موتور اصلی، موتور اول اونجا هست، ببینین اونجا. خب تشکر دوستای عزیز از اینکه تا حالا همراه من بودین. میرم داخل یه ذره غذا مزای خودم میخورم و چون از تمرین آمدیم خسته هستم کمکه، ولی انرژیم بسیار زیاد هسته. موتور دیگه اینجا استاد است فعلا. دیگه یک ذره نان یا بر خود جور میکنم و با کارهای خود میرسم. شاید چند ویدیو دیگه به خاطر یوتیوب جور بکنم برای یوتیوب چنلم و همچنان برای بچهای کسایی که پیش من درس خصوصی میخوانه ویدیوهای جدید داشتن جور بکنم. در روزام فقط زره باشن، زره و از قدر گرنگ است که میام لفت است، منتظر لفت هستم. کمره برای ببین چقدر جالب است. کمره مخاطرک است ولی کاری بسیار زیباست. نظر چربی بدنم از زیاد بوده چند وقته بعد پریزی میکردم، بعد دوباره چربی را پایین میارم. اندامم بد نیست، قدمم پخش نیست و قدر زیاد اوکی است. 170 من این تقریبا هستم، 75 76 هستم دیگه. مگذره